نظام‌الدین عزیزوف دانشجو است و همراه با چند تن از دانشجویان دیگر در خوابگاه زندگی می‌کند. امروز او مسئول خوراکپزی بوده است. نظام‌الدین در زمان زندگی می‌کند که کتاب و معروضه‌های درکاری را می‌توان از اینترنت پیدا کرد و دانش را صیقل داد. برای ما کامپیوتر هست، تمام ادبیات‌ها در سامانه اینترنتی هست. کتابخانه همون وقتی که میریم که در کامپیوتر وقتی پخش کردیم در سامانه اینترنتی نیافتیم، با همون وقت با کتابخانه میریم، ای کتابو میکوبیم، معلومات میگیریم. عثمان رسولوف 30 سال پیش دانشجو بود و دوره دانشجویی او با نظام‌الدین فرق دارد. رسولوف ختم کرده دانشگاه طبی تاجیکستان است. کتاب نمیرسید. ما یک کتاب میگرفتیم، 10 کس میشستیم میخوندیم، همون موضوعش شده برده میسپردیم. در زمان دانشجویی عثمان رسولوف نه تلفن موبیلی بود، نه آیپد و نه اینترنت و لپتاپ. نسل نظام‌الدین عزیزوف این همه را داراست. به گفته استادانی که به این دو نسل درس دادند، با وجود دسترسی به تازه ترین فناوری ها، سواد دانشجوی امروزه با سواد نسل گذشته قابل مقایسه نیست. امروز شاید همه فراوانی امکانات دسترس دادن علم باشد که دانشجویان امروزه ما به مثل آن دوره چندان تشنه علم نیستند. غیر از این معلومات عالیدار که در جمهوری خیلی کم بود، هر یک جوان کوشش میکرد که صاحب معلومات عالی شود. بنابراین خیلی جدی کمر میبست. کارشناسان کم سوادی دانشجویان امروزه را بیشتر به وجود فساد در دانشگاه ها ربط میدهند. سبب دیگری آنکه دانشجویان بدون دانش صاحبی مدرک دانشگاه میگردند، شاید با راه فساد دریافتی مدرک سزاوار شدنشان باشد. یک عامل دیگر به گفته کارشناسان این بود است که در تاجیکستان جای کار مناسب وجود ندارد و آنهایی که دانشگاه ها را ختم میکنند مجبور هستند بیرون از تخصص خود کار کنند یا راه مهاجرت به روسیه را پیش بگیرند. حالا در تاجیکستان بیش از 35 مؤسسه تحصیلات عالی فعالیت دارد که در آنها حدود 120,000 دانشجو تحصیل میکنند. بزرگترین دانشگاه های تاجیکستان در پایتخت کشور شهر دوشنبه جایگیرند.